فقط توی چند ثانیه این سایه های جذاب رو روی عکسات بذار. وارد برنامه پیکس آرت شو، گزینه فوتو رو بزن. عکسی که میخوای رو انتخاب کن. از این نوار پایین گزینه استیکر رو انتخاب کن. حالا این عبارت بلایندز رو سرچ کن. و یکی از این عکس‌ها رو انتخاب کن. بزرگش کن، یه مقدار اپاسیتی رو بیار پایین. و از بخش بلند روی حالت مولتی پلی قرارش بده. حالا از بخش اپاسیتی میتونی درجه شفافیت سایه رو تغییر بدی. سیوش کن و تمام.